به نام خداوند بخشنده و مهربان. سلام، مرجان محمدی هستم، کارآفرین و مربی هنرهای چرمی در خدمتتونم با آموزش کار با انواع سنبه های ساده. سنبه های سرگردمون یا سنبه های سادمون هم میتونن تکی باشن هم چند تایی باشن. اینکه تکی باشن یعنی یک سر داشته باشن یا اینکه چندین سر روی یک دونه میله نصب شده باشن. حالا سنبه ها شماره های مختلفی دارن. اینکه سنبه ما شماره نیمه، یک و نیمه میره به سمت بالا. سنبه حتی 1 سانت 2 سانت داریم، یا سنبه های مختلفی که شکل لوبیایی شکل هستن یا اشکال هندسی مختلفی هم میتونن داشته باشن که به این صورت هست که الان بهتون نشون میدم. توی این سنبه ها این سنبه 1 سانت هست که روش نوشته 10 میل، به میل می‌نویسن روش. این 10 میل یا همون 1 سانتمون هست. سنبه شماره 1، این سنبه شماره 8، سنبه شکل فانتزیمون که الان شکل ستاره است که میذاریم روی کار شکل ستاره در میاد. این سنبه هامون هستن که 3.5 هست، یا سنبه هایی با شماره های متفاوت. و این ما به این سنبه هایی هستن که چند سرن. ما میخوایم کارمون رو راحت تر سریعتر انجام بدیم. این مدل سنبه ها هم میشه به این حالت قرار بدیم، روش با مشته بزنیم و سوراخ کنیم، یا اینکه اینجا یه قسمت پیچ داره، یه واشر جداگانه هست روی این نصب میشه، روی دستگاه های پرچمون که فکش بلندتر هست اینها نصب میشن که کارتون سریعتر و راحت تر انجام میشه. حالا اینها 5 سر داره، 3 سر، 2 سر، 10 سر که 10 سرش نیاز به دستگاه هایی داره که فشار بیشتری وارد بشه که بتونه سوراخ کنه. وقتی که این رو در میاریم روی دستگاه، این هم یک واشر داره نصب میشه و قرار میدیم. این رو بخوایم با مشته بزنیم چندین بار باید روش با مشته بکوبونیم تا بتونه سوراخ کنه، چون 10 سر یا 8 سرها فشار بیشتری میخواد. حالا اکثرا کارمون با این چند تایی هست، 2 تا، 3 تا یا 5 تا یا نهایتا 6 عدد. حالا ما توی سوراخ کردن چه سنبه هایی استفاده میکنیم بستگی به کارمون و نخمون داره. بعضی وقتا میخوایم ببینیم از نخ مثلا با ظرافت خیلی ظریف نخهای پلی آرت استفاده کنیم، سنبه شماره نیم میتونیم استفاده کنیم توی کارمون از این سنبه های خیلی ظریف. یا برای سوراخ کردن با نخی که میخوایم استفاده کنیم، این نخهای موم زده که به این صورت هستن، اینها سنبه های شماره بین 1 تا 1.5 میشه استفاده کرد. حالا میخوایم بیام کار رو سوراخ کنیم، چطوری از این سنبه ها استفاده کنیم. وقتی میخوایم ما سوراخ کنیم باید اینها حتما در یک ردیف قرار بگیرن. اول از همه اگر برای بار اول دارید سوراخکاری رو تمرین میکنید، اصلا نباید بیاد روی یه چرم طبیعی که الان من برداشتم بیاد تمرین کنید. حتما یه تیکه چرم مصنوعی بگیرید در حد نیم متر و به این روشی که میگم انجام بدید تا بعد از یه مدتی، بعد از چند بار تمرین، بتونید یه سوراخکاری و برش تمیز به دست بیارید. این که شما میاد روی چرم مصنوعیتون اشکال مختلف میکشید، مثلا همین شکلی که من کشیدم. خب الان من اینو برش زدم، پایینش هم که گرد کردم با خط کش هلالم. میاد از همین مثلا 2 تا در میارید. خب شما کامل میاد دور این رو علامت گذاری میکنید، سوراخ میکنید. اون شکل دیگه تونم که در آوردید همینطور. بعد از اینکه سوراخ کردید بیاد روی هم بذارید، قرار بدید و ببینید که آیا برش ها روی هم هست، سوراخ هایی که هم زدید روی هم دیگه قرار میگیره، یعنی به یک فاصله از لبه بوده تو 2 تا کارتون. اشکال مختلف، بیاید دایره برش بزنید، مثلث برش بزنید، روی تمام اینها سوراخکاری رو تمرین کنید. ولی چند تا نکته توی سوراخکاری ها وجود داره. چیه؟ اینکه فاصلتون از لبه کار باید به یک اندازه باشه. توی تمام کارهاتون شما چندین لایه دارین روی همدیگه استفاده میکنید. بعضی مواقع میتونید 2 لایه رو با همدیگه سوراخ کنید، یعنی که اگه آسترتون هم بچسبه با همدیگه همزمان سوراخ کنید، ولی بعضی از مواقع مجبورید که لایه ها رو تک تک سوراخ بزنید. باید پس لبه کارتون یک اندازه باشه توی تمام تیکه هاتون. من از این پرگاره سنتی استفاده میکنم. اگر نداشتید میتونید با چاقو یا هر چیزی دیگه‌ای شما این فاصله رو رعایت کنید. نگاه کنید من اون فاصله‌ای که میخوام رو باز میکنم، میذارم کنار کارم. خب این رو به این صورت میام خط میکشم، این خط میفته کنار کارتون. فاصله از لبه من نیم سانت یا 4 میل قرار میدم تعیین میکنم. اگر نداشتید باز هم دارم میگم که حتما
با خطکشتون رو بذارید. میتونید خطکشی کنید کامل به یک فاصله با خودکار چرمتون و بعد خودکار چرمتون رو پاک کنید. روی اینجور چرم ها پاک نمیشه، خودکار چرم سخت‌تر پاک میشه، خودکار نقره یار منظورم هست. یا اینکه بیاید با این خطکش های علامت گذاریتون رو انجام بدید، یا حتی با پشت چاقوتون میتونید این خط رو بکشید. این رو من به این صورت میگیرم و میچرخونم، فشار میدم که ردش بیفته. خب برای سوراخ تخته زیر دست باید چی باشه؟ تخته زیر دست یه تخته تفلون هست به این صورت. ضخامت های مختلف داره. شما میتونید با ضخامت 1 سانت، 2 سانت، 2 سانت و نیم، هر ضخامتی که بخواید میتونید بگیرید. جنسش هم آلمانیش هست و هم ایرانی. اگر بتونید آلمانیشو تهیه کنید ولی قیمتش خیلی بالاتر از ایرانی هست بهتره. اگر نه که از همین ایرانی ها به راحتی میتونید استفاده کنید و براتون کارایی داره و مدت ها میتونید ازش استفاده کنید. خب برای سوراخ میخوام چه کاری انجام بدیم؟ این کار من گرده. خب میخوام شروع کنم به سوراخ کردن. میخوام از دو سمت به یه اندازه بیام بالا. میام وسط کارم رو تعیین میکنم که کجا قرار داره. خب این میشه وسط کار من. از اینجا میخوام شروع کنم به سوراخ زدن. این سنبه ستاییمو که بردارم این میفته دقیقاً وسط به این صورت. خب من این رو زدم. بچه اینجا اگر نداشته باشیدم شما میتونید با سنبه همین شماره یکتون یک دونه تو همون نقطه‌ای که مشخص کردید بزنید. بعد از این سمت شروع کنید بیاید به بالا، از این سمت هم بیاید به بالا. اصلا به این ستایی هم نزدید مهم نیست، فقط این وسط یک دونه بزنید. خب این یک دونه رو که زدید به این صورت که در اومد به این حالت، با سنبه های دوتاییتون یا تکیتون یا سنبه تکتون یا سنبه دوتایی، حالا سنبه تکتون میتونه 1 یا 1.5 باشه یا حتی نیم، بستگی داره مثلا نخ پلی آرت داشته باشیم ممکنه نیم نیاز باشه. بعد که زدید نگاه کنید همین وسطه که زدید این دوتایی رو بذارید شروع کنید به زدن. بعد دوباره این یکی که آخر خورده نوک این سنبه رو بذارید داخل به این صورت رو همین خطتون برید جلو. نگاه کنید این آخریه سنبه میره داخلش. خب از اینجا که صاف میشه شما میتونید از سنبه‌های 3 تایی یا 5 تاییتون هم استفاده کنید. خب اولین رو بذارید تو این آخرین سوراخی که زدید. بچه حواستون باشه این سمت خطتون به سمت خودتون باشه که دقیق ببینید کجا دارید میذارید. من به خاطر اینکه بخواید توی فیلم ببینید این سمتی میذارم، ولی در اصل این سمت باید به سمت خودتون باشه که این ور اون ور خط نباشه. این ورتر قرار ندین یا بیاین سمت پایین تر، چون وقتی تسلط نداشته باشید خط رو نمیبینید. الان به این صورت قرار میگیره، به این صورت در میاد. خب این چند تای آخر رو هم میتونید به این صورت قرار بدید. نگاه کنید توی یک ردیف در میاد. حالا باید میای این سمت رو شروع میکنید. دوباره این وسط بود دیگه، دوتاییشو میذارید. یک نکته مهمی که من اینجا باید بهتون بگم طریقه دست گرفتن سنبه است. اینه که وقتی میخوای سنبه رو قرار بدید حتما صاف باشه. نگاه کنید سنبه‌مون صاف عمود روی کاره.
به این صورت. نباید اینطوری کج باشه به هر سمتی، چه سنبه تکتون چه این سنبه های چند تاییتون، هیچ فرقی بینش وجود نداره. اینها رو میزنید همونطور که دارید میبینید. من دارم میرم سمت جلو، نگاه کنید این رو عمود نگه داشتم، این رو کامل با انگشتام گرفتم، مشترم به این صورت میگیرم، دستم محکم میکنم روش، نگاه کنید به همین صورت برید جلو. خب دوباره از اینجا صاف میشه، این رو صاف بگیرید، یه ضربه میزنید و سوراخ میشه. خب به این صورت نگاه کنید کارمون در میاد، سوراخ‌ها قشنگ یک دست مرتب. حالا میرسه نوبت به دوختش که باید دوخت 2 سوزنه رو میخوام اینجا آموزش بدم که اگه دوخت 2 سوزنه داشتیم به چه روشی انجام بدید. توی بعضی از قسمت ها ما نمیخوایم با سنبه چند تایی علامت بزنیم یا اصلا نداریم سنبه چند تایی. علامت گذاری با این خطکش های علامت گذاری به چه صورته؟ کنار این خطکش ها 4 5 6 7 نوشته، یا اینکه ما بین هر کدوم یه خط هم تو بعضی از خطکشامون قرار داره. این 4 یعنی چی؟ یعنی این سوراخ ها با فاصله 4 میل 4 میل از هم قرار دارن، یا این 5 به فاصله نیم سانت از هم هستن، 6 یا 7. پس این اعدادی که نوشته شده فاصله سوراخ ها رو از هم تعیین میکنه. الان اگر ما بخوایم با فاصله نیم سانت بذاریم، این به این صورت قرار میگیره. این خطی که وسط تو بعضی از خطکش ها هم قرار داره دقیقا بیفته روی این که فاصله از لبه هم به یک اندازه باشه. با این خودکارهای چرمتون دقیقا وسط کارتون رو علامت بزنید. نگاه کنید به این صورت تا انتها میتونید علامت گذاری کنید. بعد بیاید با سنبتون، سنبه تکیتون بزنید. صاف صاف قرار دادم. حتی اگر این سنبه هاتون چند تاییاتون چه 2 تایی 3 تایی یا 5 تایی، اگر فاصله این الان من با نیم سانتش علامت زدم و اگر فاصله این سنبه ها هم نیم سانته، میتونید اینها رو روی این سوراخاتون هم قرار بدید و بذارید. نگاه کنید این الان نیمه. یک نکته دیگه بهتون تو این سنبه های چند تایی بگم، اینا واشرایی داره که وقتی آچار آلن هاتون که سایز این باشه آلن ها داخل این بندازید، این سنبه ها باز میشه. یعنی اکثر سنبه‌تون هم خراب باشه میتونید دوباره سنبه رو عوض کنید، یه سنبه دیگه جایگزینش کنید بذارید. اگر سنبه‌تون بشکنه پس این مدل چند تایی ها، اونهایی که به این صورت پیش داره، اینها پیچا باز میشه، با آلن های ریز آجارش هست باز میکنید، سنبه‌تون رو تعویض میکنید. نکته دوم، وقتی میخواید سوراخ گذاری کنید با این سنبه های چند تایی، اینها همه باید توی یک راستا باشه، یعنی این 3 تا توی یک خط باشه. اگر یه مقداری بعد سنبه‌تون دارید جا میزنید بره بالاتر یا بیاد پایینتر، سنبه ها بالا و پایین قرار میگیرن و وقتی میخواید سوراخ کنید اصلا سوراخ یک دستی ندارید و جا به جا میشه. پس توی سوراخ گذاریتون با این سنبه های چند تایی یا وقتی که دارید تنظیمش میکنید اینها رو میبندین موقع تعویض، حتما توی یک خط توی یک راستا و یک ردیف باشه. این نکته مهمی هست که باید انجام بدید. نگاه کنید به این صورت الان میبینید اینها همه توی یک ردیفن. بعد اگر این الان فاصله 4 میل باشه بین 2 تا سنبه، دیگه من نمیتونم اینجا سوراخ کنم چون جابجا میشن، مگر اینکه مثلا علامت گذاریمو با مثلا 4 میل انجام بدم. الان اینها نیم سانت هستن، یعنی من این رو هم بذارم
انجام میشه. حالا این برای وقتی است که تکی دارید، وقتی که میخواین سنبه تک بزنید به این صورت انجام میشه. این رو تا انتها حالا هر جوری که هست میتونید برید و سوراخاتون رو انجام بدید. نگاه کنید اینجا سنبه های مختلفی داریم. سنبه شماره 5، 3، 2.5، 3.5 سنبه های متفاوتی هست. من سنبه شماره 5 برای بعضی از کارا مثلا کلیشه رد کنیم، تزیینی رد کنیم استفاده میکنیم. بعضی از قسمت ها استفاده میشه. 3 برای سوراخ کردن قسمتی مثلا برای دکمه میخوایم استفاده کنیم. میایم اینو بزنیم، نگاه کنید به این صورت در میاد. دکمه آهن رباییمون، دکمه های 4 پارچمون رو با 3 استفاده میکنیم. میشه گفت بین سنبه نیم تا 5 تقریبا پرکاربرد هستن و میشه ازشون استفاده کرد. حالا بیشترین کاربرد سنبه 1 و 1.5 مون داره که حالا برای سوراخ گذاری استفاده میکنیم، ولی اونهای دیگه هم در مواقع خاص خودش استفاده میشه.